برادرها دوستا السلام علیکم. امروز بچه خود تاجدار را برای سویمینگ آوردم. در سویمینگ پول سید امیرک مشهور است. بسیار خوب سویمینگ پول است. اینجا بچه در تعداد زیاد مایه ماشاءالله. در زارا تاون سویمینگ پول پرایویت در تعداد زیاد است. بسیار خوب است. این ټیلنت بچای مورا بروی کار میره ماشاءالله. اینجا ما از کافی دیر ششتم هر بچه را که مینگرنم او باز استن او بازی یاد دارن. اگر ریزه یا اگر کلانه ماشاءالله تمام او باز استن دیگه. اینا دینامیت سویمینگ پولا آمادن او بازی کردن یاد گرفتن. سیل میتونین ماشاءالله چقدر بهترین د استایل او بازی مونه. یعنی تاجدار است در او بازی مونه. در اینجا که ما بچه خوردم ما فیس ازی خدا چقدر زیاد باشه 1000 روپیه بگیره که 800 بگیره، لیکن بسیار مناسب فیس گرفت. 300 روپیه بالکل میارزه. یک بچه غریب هم آماده و بازی میتونه در 300 روپیه. اگر هفته 3 روزم باید 900 روپیه موشه. از گیمینگ زون کده، از یک منفی سرگرمی کده. بسیار بجا والی چیزر زدم ویدیو را فهمیده نمیشه بچیم 3 بجه باشد. از یک منفی سرگرمی کده بسیار بهتر است. یعنی نه بسیار ریزه بچکچه کم عمر بچکچه ماشاءالله توخ کنین چقدر بهترین او بازی مونه. سیل کن اینا تمام اینمزی مقامی سویمینگ پولا یاد گرفتن. وریر ما یقین دارم که اینا بغیر کدام استاد ماشاءالله خودش استاد جور کردن. سیل میکنین یعنی در اینجا یک نفر شما تر نمینگرنین یا ریزه یا کلان که او او بازی یاد نداشته باشد. ما میتر از دیگه سویمینگ پولا والا از مالکان چی گزارش مونم که در تحت انسانیت از خاطر انسانی همدردی فیسی سویمینگ پولای خورا کم دیدین. بالخصوص برای بچای ریزه اونا را خصوصی رعایت بدین تا اونا باید برای قوم، برای ملک، برای صوبه یک باعث نیکنامی جور شونه. شما اگر فیسای خود زیاد اشتین بزو بچکچه خوب نمیتنه اونا مجبور است مو کم پیسه که در جیب از ناست بوره دیگو غلط سرگرمی بوره ضایع کنه. اگر امی بچه در سویمینگ پولای شما مایا و بازی یاد میگره یقین کنین بسیار کلان کاری ثواب است دیگه. ما شما امید مونم که شما از این ثواب بهرمند موشین. از این ثواب انشالله فایده حاصل مونین. از بسیار کلان عبادات کده انشالله ثواب شی بیشتر باشد که اولادی یک آدم را، پسرانی اهل محله را، اطفال اهل علاقه را شما از منفی سرگرمی ها محفوظ بیلین. بود از این صورت موشه که ما گفتم شما را که امی فیسی سویمینگ پول خورا کم بیلین، بالخصوص برای بچای ریزه خوی کرته کم بیلین.
تا اونام پیسه خورد منفی سرگرمی ضایع نکنه، یعنی من جماعت تعاول یا شمو کنه، شمورم مالی فایده میرسه و اینا را یک بهترین سرگرمی میلاو میشه او بازی یاد میگیره. امکان داره از منکل امزی بچکچا بسیار شی بهترین او باز بر شده، نام قوم را، نام ملک را، نام صوبه خوره، نام علاقه خوره د بسته دنیا روشن کنه. اینالی که چه تاجدار پوره شد، باز مورم کدمالی که زی گپ میزنم که اگر گنجایش هستم برای بچای ریزه 300 فیس خور کم کنین. چرا تقریبا دمی گرانی اکثر بچکچای ریزه کم سے کم روزی 100 روپیه پاکت منی خور میگیره، خرچه اسکول خور، روزانه خور، از خانه از مادر پدر خور میگیره دیگه. اگر اینا روزی 100 یا 100 روپیه فیس خور بیله دیگه هر بچه تقریبا افورد میتونه. امور پاپړ نمخوره، امور شتینگ نمخوره، امور د گیمینگ زون نموره، امور مایا مینجا او بازی مونه او بازی یاد میگیره. شما سیل میتونین چقدر بهترین کلاړیا د منکل ازمو مردم است، د منکل علاقای مو است، چقدر بهترین د استایل انټرنیشنل استایل او بازی مونه درو توخ کنین. انت ټیلنت ها منکل مو است لیکن اینا پوشیده هستن. اینا را کس مالی سپورت نمونه، اینا را کس پیش نموبره تا اینا د صوبایی لیول د ملکی لیول اینا شناخت پیدا کنه. اینا لینی بچه ریزر تو خنی چقدر بهترین دیب میزنه پخته او باز است سیل از تمام دوستا گزارش مونم که چینل مرا لایک کنین، سبسکرایب کنین اور بیل آیکن چرم دین. فیملی ممبران خورم از طرف از ما گزارش کنین، دوستای نزدیکی شما اونارم گزارش کنین که چینل مرا لایک کنه، سبسکرایب کنه اور بیل آیکن چرم دیا تاکه نو ویدیو های از ما نوتیفیکیشن شی در شما بر وقت برسه اور شما ویدیو را توق بتنین. نو کلاړیا درو هم درایی هستن. تاجدار درو او بازی مونه ما امید نداشتم که این قصه اوباز جور شده. ماشاءالله کافی حد یاد گرفته، بهترین اوباز جور شده تاجدار دیگه. ما که بچه خو که دردو دختر خو ما اونا را امیر مگم که شما مهنت کنین. ما که شما در هر راه استاستم، که شما در هر راه سپورت مونم شما را جانی و مالی، شرط که شما مهنت کنین دیگه. این امروز ما تاجدار دیدم که ماشاءالله بهترین آواز جور شده دیگه.
دیگه برای ما به حیثیت یک پدر مقام خوشحالی است. یعنی توخ ماشاءالله درو بک او بازی که درایی است. और एक चीज़ دیگه برای دوستا بگم که بچای خورا برای آوازی آوردین کوشش کنین امر خودونشون بیرین. حالات روی شما است، سکند اعتبار نیست دیگه. برای بگڑاو شدو سکند می لگا. بچای ریزه را چر ناک است، مکمل شعور ندارن، بس اینا میچور نیستن تبالی. بسیار زود امکان داره که دوستای غلط پیدا کنه دیگه. برای زیما از دوستا گزارش منم که اولادهای خورا کت خود خو بیرین. بیشک خودون شما در آوازیم نمونین، یک ساید بیشنین. پابندی نیست برای والدین که اونا چرشتن. خودون شما بیرین در نگرانی از خودون خو. اور از همدوی شما ی اولادهای ریزه کت بابا کی مای اونا دلیرم مشان. نه ماشاءالله بسیار ریزه بچکچا هستن اور بهترین آواز هستن، بهترین. از سوچ آدم قدم بهترین آواز هستن. سیل کن شطور دیر نیزدن ماشاءالله. زبردست زبردست. تاجدار او بازی که در یه طرف دیپ رفته. شاباس. خوب دیب ده بچه ما تو رو ویدیو کنم. خوب زبردست. ماشاءالله ماشاءالله. اینا بچای اهل علاقه هستن، بچای قوم هستن. دل آدم خوش میشه. اطفال خورای قدر چیلنج میگرنی، بچای خورای قدر چیلنج از نار میگرنی. زبردست جیب زد جوان قوم. این بچه ریزه ماشاءالله بسیار ټاپ آواز است، بسیار خوب دیب میزد، بسیار بهترین آوازی مونه. عمرش بسیار کم است. سوار خوالی شاید میلا بابایا. یک دیب خوب بزن ساعتی. یک دیب ده خوب خو زبردست دیب. یا منده شده. بسیار خوب دیبا میزنه بچه.
خیالمنده شده ډیب نزده خیر بازم هم شما است اگر دایو زد نه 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 لالی دایو نیزده توخین زبردست زبردست بسیار بهترین د آخر ویدیو باز به حیثیت یک فرد قوم از تمام مالکان سویمینگ پولا گزارش منم که مفیز خوره کم بیلین مناسب بیلین خاص کر برای بچای ریزه بسیار کم بیلین که نامی روزانه جیب خرچی خوره بایا او بازی یاد بگیره او بازی کنه از تمام دوستای مالکان سویمینگ پول گزارش منم که مفیز خوره برای کلانا مناسب بیلین بالخصوص برای بچای ریزه هرچی میتونین کم کنین کار ثواب است. تشکر شما دوستا که ویدیو را توخ کردین لایک کردین سبسکرایب کردین گزارش منم میره شیرم کنین تاکه تا تمام مالکان سویمینگ پولا می پیغام از ما برسه. تشکر شما دوستا. خداحافظ خداحافظ مولا مددگار شما باشه. خداحافظ.